محترم نمایندگان وسطای اخباری عمومی جمهوری تاجیکستان، طبق نقشه تشکیل و گذراندن نشست مطبوعاتی در وزارت اداره‌ها، کارخانه‌ها، مؤسسه و تشکیلات‌های دیگر، مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت مختار کردستان بدخشان، ولایت‌ها، شهر دوشنبه و شهر نوی‌ها اوی با جنبه نیم سال 2024 از جانب رهبر دستگاه اجرایی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان از 26 یونیو سال 2024 تصدیق گردیده است. امروز نشست مطبوعاتی در کمیته معماری و ساختمانی نزد جمهوری تاجیکستان برگزار می‌گردد. با این مقصد در نشست مطبوعاتی من رئیس کمیته میرزازاده نظام یوسفی، معاون یکم و معاون رئیس کمیته، صدران رئیس شعبه‌های دستگاه مرکزی، راهبران کارخانه‌ها و تشکیلات‌های سیستم کمیته، سرداران سرویست معماری شهرسازی، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و دیگر شخصان مسئول اشتراک دارند. محترم نمایندگان وسطای اخبار عمومی جمهوری، همه شما را برای تشریف آوردن به کمیته معماری و ساختمان نزد جمهوری تاجیکستان خوشامدید میگویم و از همکاری پرمحصول و توجهتان برای رشد ساحه معماری شهرسازی و ساختمان وطن عزیزمان اظهار مینه‌داری می‌نمایم. حاضرین محترم، موضوع نشست مطبوعاتی درباره نتیجه فعالیت کمیته معماری و ساختمانی نزد جمهوری تاجیکستان در نیم سال یکم سال 2024 میباشد. رایخوام با ما ضرور است که رگلامنت کاری نشست مطبوعاتی را مقرر نماییم. پیشنهاد کرده می شود که روزانه تا 15 دقیقه برای دادن سوالات تا 2 دقیقه وقت داده شود. فاصله گذراندن نشست مطبوعاتی 1 ساعت بوده، از این 45-50 دقیقه برای سوال و جواب مقرر کرده شده است. از نمایندگان وسطای اخبار عمومی خواهش کرده می شود که پیش از دادن سوال خود را معرفی نمایند و از شما احتراما خواهش می نمایم که برای دقیق معین نمودن نشان داد و معلوماتی داخل شده با متخصصان کمیته تماس گرفته سپس آن را روی چاپ برآورید. تشکر با دقتتان. حالا میخواهم طبق ترتیب مقرر گردیده برای نتیجه‌های فعالیت کمیته در نیم سال یکم سال 2024 با شما مختصر معلومات دهم و بعدا و قسمت سوال و جواب میگذاریم که رهبر دستگاه با همه وسایل اخبار عمومی معلومات جنبه 6 ماه را دادین، اما دسترس کرده اید. چه خوب. نرمشون. محترم نمایندگان وسطای اخبار عمومی جمهوری تاجیکستان، حاضرین گرامی، برای تامین اجرای سروقتی دستور سپارش‌های سالوادات ملی پیشوا ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم مومنی رحمان حکومت جمهوری و دیگر طلبات‌های قانونگذاری در ساحه ساختمان و معماری چنین جهت عملی شدن هدف‌های استراتژیکی دولت، کارمندان مسئول دستگاه مرکزی کمیته و واحدهای ساختاری آن، سرمایه‌داران ولایت‌ها، شهر و نوی‌ها، اینچنین تشکیلات‌های ساختمانی استحصالی مسئول ساختمانی جمهوری صرف نظر از شکل مالکیت در این مدت کوشش بیشتر به خرج داده است. برای نائل شدن به حل مسائل گذشته شده یک قطار کارها را به انجام رسانیدند. حاضرین محترم، کمیته اوی به اجرای دستور سپارش‌هایی که از پیام نیم ساله پیشوای معظم ملت با مجلس شورای جمهوری تاجیکستان برمی‌آید همچون برنامه عمل قرار داده برای تامین نمودن رعایت حتمی قاعده‌های معیاری شهرسازی و ساختمانی صنعت بلند معماری، استفاده وسیع عنصرهای معماری ملی زمانوی، تکنولوژی معاصر، مسائل صفتناک ساختمان و همین بعد بنیاد نمودن بناهای استقامتی بلندگشانه در مرکزهای شهر نوی‌ها کوشش به خرج می‌دهند. با مقصد اجرای هدف‌های استراتژی ملی رشد برای دوره تا سال 2030 تکمیل دادن سندهای معیاری حقوقی ساحه ساختمان، باز هم بهتر نمودن پیشبرد فعالیت صاحبکاری در ساحه فعالیت معماری شهرسازی و ساختمانی، اینچنین تشکیل مکانیزم‌های نوی همکاری‌های بین دولت و بخش خصوصی، برطرف نمودن مشکلات‌های موجود در رشد ساحه ساختمان جمهوری تاجیکستان، استراتژی رشد ساحه ساختمان جمهوری تاجیکستان و نقشه چاره‌بینی عملسازی استراتژی رشد ساحه ساختمان جمهوری تاجیکستان برای دوره تا سال 2030 برای مرحله یکم 2022-2025 تهیه کرده شده با قرارهای حکومت جمهوری تاجیکستان 27 اپریل سال 2022 تصدیق گردیده است. با مقصد تامین اجرای برنامه‌های دولتی محیط دسترس برای سال 2021-25 که با قرار حکومت جمهوری تاجیکستان از 27 فوریه سال 2021 تحت رقم 52 قبول کرده شده است، نقشه چاره‌بینی‌های کمیته تهیه و تصدیق کرده است. در این زمینه وابسته به اجرای برنامه با در نظر داشت حسابات پیشنهاد نموده وزارت اداره‌های مسئول وابسته به کارهای اجرا شده، کمیته با حکومت جمهوری تاجیکستان منتظم اخبارات پیشنهاد می‌نماید.
محترم نمایندگان وسایل اخباری ما، طبق معلومات‌های آماری در نیم ساله یکم سال 2024 اینوستیسیای سرمایه اساسی از سوی همه منبع‌های سرمایه‌دهی با مبلغ 9 میلیارد و 577 میلیون سومانی و نسبت به همین دوره سال 2015 CBC 115.7% را تشکیل می‌دهد. همچنین در این مدت با مساحت عمومی 629,000 متر مربع خانه‌های استقامتی و استفاده داده شدند. ماه‌های ینور یونی سال 2024 فوندهای اساسی با مبلغ 4 میلیارد 783 میلیون و 80 هزار سومانی نسبت به همین دوره سال 2023 1.7 برابر را تشکیل می‌دهد. با کار انداخته شده اجرای شکارهای ساختمانی و سوگری 8 میلیارد و 425 میلیون و 100 هزار سومانی را نسبت به همین دوره سال 2023 119% را تشکیل داده است. در همین سال 2024 سنجش‌های شما چی را نشان داد تا کجا شرکت‌های ساختمانی معیارهای پیش‌بینی شده را رعایت می‌کنند؟ گاهی می‌بینیم که خود شرکت‌ها وقتی خانه‌ها را با تأخیر می‌سازند هیچ گپی نیست، اما وقتی ساکنان اگر به آنها همون پولی که پیش‌بینی شده است دیر پرداخت کنند بعضا بحث‌های دادگاهی می‌شود. می‌خواستم که سنجش‌های شما چی را نشان داد و تا کجا چند عدد قانون‌شکنی و نقض معیارهای پیش‌بینی شده در ساختمان ثبت شده؟ شهروندان ما هم از خود از همون امتیازهایی که با ما داده میشن در وقت ساختمانات برخوردار شدن نشده استفادن، چون که خود دارن نمیدونن در وقتی شهرنامه بستن نه اون طلباتهایی که لازم است اونها رو پیشکش میکنن. تمام لایحه‌هایی که بنای بلندنشانه‌ای که ساخته میشن در قلمرو جمهوری تاجیکستان حتما از ریاست اکسپرتیز دولتی گذرانده میشود. تشخیص همه این مسائل رو پلوها رو در بر میگیرد. معیارهای قاعده‌های شهرسازی موافق با کدکس شهرسازی جمهوری تاجیکستان بررسی کرده میشود. در وقتی تشخیص لایحه‌ها همیشه با نظر داشتی امروز زمانه یعنی که با نظر داشتی شرایط خوبی زندگی اهالی بین‌الملل گرفته شده است. در تفکرگاه همیشه در اونجا زیر بنا به نظر گرفته شده است. بناهای بلندنشانه با نظر داشتی منتالیته تاجیکانه تیار شده. شما بیشتر آگاه شده باشین قبلا بناهای استقامتی 48 کوادرات دو خانه بود. متر کواdraتی دو خانه بود. باز ببینیم 80 کوادرات یک دو خانه ما رو تشکیل میده. بعدا خانه‌هایی که اصلا با خودش حتی 68 کوادرات است. با نظر داشتیم که منتالیته شرقیانه است. حدودی داخلی بنا یعنی که هم حجره‌های بگیم که بنا هر یک شهردمان برنده میشوند و حجره مثال بگیم کوارتیر اولینه برای هر یک شهروند تشکیل میشود. داخلی بنا از طرف خود شهروند یعنی که تعریضی میشود موافق با همون طبع همون شرایط زندگی شهروند. چون که بناهای امروزه ما همشون بناهایی بگیم که از جهت کنستروکتیوی کرکس می‌هستند. یعنی که مستحکمی بنا از طرف ساختمانچی تامین کرده می‌شود و باقی در اختیار شهروند می‌شود. داخل بنا تعریضی می‌شود داخل شهروند. چقدر می‌خواد همون تعریضی می‌شود. لیکن با این نگاه نکرده از طرف خدمات نظارت دولتی معماری و ساختمان حتما سنجش‌های جهت اجرای این یا رعایت قاعده معیارهای شهرسازی نظارت برده می‌شود. مثلا در این ساله شماره نشانهای سنجش‌های گذرانده شده در جمهوری 2010 سنجش است. نشانهای زیر سنجش قرار گرفته 1147. شماره سنجش‌های تکراری گذرانده شده 867. شماره کمبودی و اشکال شده 4714. شماره ابرنامه‌های داده شده 714. سند ترتیب داده ناظران خدمات وابسته به رعایت نگردیدن کدکس شهرسازی جمهوری تاجیکستان 173. خیلی کمبودی‌های دیگر هم جای دارد. در وقتی که پروتکل می‌کنند جریمه ساخته می‌شود. شخصانی که تکرارا اگر اجرا نکنند حتما
موافق با قانون امنیت جمهوری تاجیکستان پروتکل ترتیب داده که جریمه سنجیده میشود که اون رو خود بودجه برمی‌گردانند. در حقیقت جای دارد. بعضی ساختمانچی‌ها هستند که وقتی که تحت بنا را طراحی میکنند و اکسپرتیز می‌زنند، وقتی ساختمان تغییراتی اعلام میکنند، این به خطاهای تکنیکی آورده می‌رسند درسته. و جوابگر است برای میانبر استفاده برای حتی بنا. نه تنها در دوره ساختمان، بعد از آن ای کفالت میده مستحکم بنا. چون که اگر شرمه وقتی داخل میشود، ای صاحبکار با شرطنامه میبرد و برای تأمین به خطر بنا جوابگو است. من فکر میکنم که علاقه شهروندان ما بسیار از این چیز برخوردار هستند، طلب میکنن. بسیار وقت من در قبول شهروندان وقت قبول میکنم، از این جهت‌ها شکایت میکنم، کاربری میکنم، در حقیقت پیشنهاد میکنم که این مسئله رو ما بررسی کنیم و زیر نظارت بگیریم. و شما میاد چی گویید؟ فقط گویید که همین قانونی صورت گرفته یا غیر قانونی؟ شما امکان کنید شما در سوالتون را جواب میدید. خدمات نظارت دولتی معماری و ساختمانی از حکومت جمهوری تاجیکستان طبق ترتیب معیار و قاعده‌های شهرسازی متخصصان رفته از شهر و ناحیه از ساختمان‌ها سنجش به عمل می‌آورند. در حالت غیر قانونی همون انشاءاتی که شما میگین 5 انشاءاتی که غیر قانونی ساخته شده یا که برای چی برطرف کرده شد غیر قانونی ساختمان بود. رفته معین کردن متخصصا در حالتی که غیر قانونی بود ترتیب معیار قاعده شهرسازی همین است که امرنامه میتونه. امرنامه مهلت دارد. مهلت امرنامه از 1 ماه را در بر میگیرد. در حالتی که از طرف همون شرکت ساختمانی کمبودی و به طرز خطی باید که با خود خدمات جواب گردونده شود. جواب که نگردون 1 ماه مهلت رفت. ما پروتکل ترتیب دادیم متخصص خدمات با پروکراتورای گنرالی ارسال نمودیم. پروکراتورای گنرالی مهلت دارد. تفتیش کردن، معین کردن که غیر قانونی است، قرار قبول کردن، در اساس قرار قبول کردهشون با نوعیت سپارش دادن به ساختارهای حفظ حقوق برای برطرف کردنش. حالت سوال شما جوابش همین است. غیر قانونی که بود ساختارها طبق همون معیار قاعده شهرسازی طبق وکالت‌های خودشون عمل کردن، معین کردن، پیشنهاد کردن، قرار قبول شد برای برطرف کردنش. در این مدت همین قدر ساختمان پیش رفت. تشکر بسیار. برای حفظ حقوق معین میکرد. ما وکالتی بود هم میداره که چیکار نکرد. ما پروتکل کرده. آن در دوره قاعده شهرسازی خب طبق قانون‌های عملکننده جمهوری تاجیکستان سندها ترتیب داده و مقام وکالتدار دولتی جهت تطبیق قانون‌های تطبیق یک‌خیره قانون در قلمرو جمهوری تاجیکستان پروکراتورای گنرالی جمهوری تاجیکستان حجت‌ها را پیشنهاد کردن خدمات نظارت که این وکالت اساسی خدمات نظارت در حوزه ساختمان معماری شهرسازی است. طبق همین حجت‌های تصدیق کننده پروکراتور شورای ماموری اندیشی اباهای حقوقی شهر این را در نتیجه وابط یا قرار سود می شود و حقوقیات کرده می شود دعوا و شرایط باشد به سود مراجعه می شود. تمام در ساختمان هست همینا درست نیستند ساختمانشون خالگی میومد رئیس شهر اجازه میده که یک خانه سازند. حالا که میان این دم و این دم یا این خانه به این بینو به این بینو باید 20 متر باشه 70 متر باشه آفتاب باید رسد اینا. مثلا در خوجند که میخواستن یا حال سر کردم من نمیفهمم بازی نه همین چیزی یادم اومد من شما میپرسم. یک دو نویتجه میسازن در پیشی 4 اتجاه ها 4 شونه ها و آفتاب نمیرسه یا دیگه خواب شب شما میبینن آفتاب این طرف اگر گذارد بعد و بعدی روز دیدناشون ممکن یعنی تمام معیاری نیست. مثل یعنی یک ذوق علاوه بر این شهر هم نگاه کنیم مثلا خانه‌های زمینی هم بین شهر وای ساختگی یک در این وای هست شاه منصور هست یک در 8 مرد من دیدم. از روزی که من
این وظیفه تعیین شدم یکی فرمایش من همین بود که ما از ساختمان‌های توچکایی بگیم یعنی که علایدگی دست میکشیم همون در اساس نقشه مفصل محل این یوم اینشون ساخته میشه طبق دستور فروش‌های پیشروی معظم ملت منم این کار را آغاز کردم و امروز در تمام جا شهر نویا حتما این چیز طلب کرده می شود و قرارها و فرمایش‌هایی که رئیس شهر نویا با کمیته پیشنهاد میکنم حتما با تعرضی نقشه مفصل محل بررسی کرده می شود. جدی این شغلی که در شهر خوجند است بین چهارشانه‌ها و بیناهای دیگر است. شما اکثر درک کنید من در اکثریت نشوهایی که در ولایت سوخت مثلا در شهر خوجند شده است که نقشه مفصل بررسی کرده میشن، تعرضی میشن و ما آهسته آهسته در همون جا هم بیناهای بلندشانه برنامه گرفتیم. صاحبکارا شاید که اونجا خالی آمده است بیناها را آغاز میتونن آینده بیناهای پستوشانه از بین میروند چون که همون محله زیست در نقشه که این اگر باید نقشه گرفته شده باشد صاحبکاری پیدا می شود که میگه که جای یک بینو را ما مثلا به بینوی دیگه میشوزم و شهروندان میگه که زندگی میتونن همش به بینوی نپوشونده میشه با فکر تعرضی نقشه فصل محل در اونجا خطای مهندسی انشاءالله اینفراستراکتور اجتماعی بازی کودکان مکتب و همزمان بخچه بچگانه بین‌الملل گرفته میشه. تمام نقشه‌های مفصلی که امروز در شهر خوجند تعرضی شده است محض به همین نوبت گرفته شده است. دیروز من با رئیس ولایت تلفنی هم صحبت کردم حاضر یک نقشه مفصل محل پیشنهاد کردم بینای بلند بسیار روشنه است در حقیقت جای خوب است جای نزد است امروز بینای یک روشنه از بین میرود و در اونجا ساختمان پس روشنه است از بین میرود پوره و همزمان بخچه بچگان با این نوبت میفتشد جای بازی کودکان لیکن در جایی است که اونجا کمبشری ماشین رو پیدا میشه از این طرف بازار است از این طرف بنا میشه دو جا مردنشان شهروندان ماشینشان نمیدونن ولی شما میدین که ما به نظر میگیم نه این خیلی نیست حتما در اون بنا باز من دستور دادم پاشگاه جمع سامی شده شرافت لایحه‌ای تفکرگاهی هفتاشانه را به نقشه گرفته است حتما در اونجا چون که هوا اونجا گذشته نمیشه مرکز است بنا میسازید بیاین نساز از سوی خدا بینای هفتاشانه اول سه بگرید من تو نه مرکز شهر است قرار بود ما جمهوری ترکستان نه کم از 5 شانه بگذار 7 شانه باشد من ماشین میشم در اونجا بینو تعرضی میشن و گذاشته میشود بینای توقفگاهی 7 شانه وقتی که بنا میشود در اونجا حتما از جهت استفاده بری همون منطقه خوب میشود جهت شهر دوشنبه در اینجا سرمعمار هستند سرمعمار یک از سرمعماران برجسته جمهوری تاجیکستان است من تو همین روز تکیه با اون کس دارم من باوری دارم که نمیگذارد که چون این بیناها غیر قانونی ساخته شدند کدام بینایی که ساخته شده باشد هم با امکانیت‌های دوربینانه با نظر دوربینانه اون با تعرضی کشور شنونده باشد نه که شما میخواهیم نمیخواهیم آینده ما بیناهای زمانوی در بین بیناهای پستوشانه میسازیم و بیناهای پستوشانه را از بین میبریم شما کسی که آذربایجان رفته باشد شهر باکو را دیدیم در اونجا ساختمانچی‌ها خربت کرد بنا ساختمان یک منطقه را گرفته ساختمان کرده است و اگر از این بیناهای دوره اتحاد شوروی ساخته شده و بین اونها بیناهای بلندشانه ساخته شده است بینیم باور کنیم منم در تعجب افتادم مانند شما که آیا ممکن است همین سوال دادم به محترم وزیر ساختمانشان گفتن که اینا آینده از بین برده میشن برای این امکانیت‌هایی که ما داشتیم همین ساختیم و با نظر داشت دوربینانه ما مردم حاضر همین خیلی تشویق ترغیب بودیم که
омодагӣ гирам барои кушидан ва биноҳои нав гузаштам. қаламровои нав мешавад, не ки гӯш кинем. Минтақаи роҳи Оҳан вай тараф рафтем ё ки минтақаи майдони Истиқлол. Ман дар вай давра муовини раиси кумита будам. 500 та хоҷагӣ зиёд будан Самиҷон. бовар кинем, мо Шанхай мегем. ҳамин биноҳо роҳи мошингар ҳатто надоштам. Пиёдагар бар байи хонаи ҳамсоя мегузашти мерафтем. имконият набудам онҷо. ҳамаи моно соҳиби хонаи замонавӣ шудам. маҳз бо ҳамин дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат нархгузорӣ вақте ки карда шуда ба инобат даст ҷаки ғамхории пешвои муаззами миллат нисбати ҳамин шаҳрвандо баръало бебаҳо. бовар кунед дастур додам ки ҳар як шаҳрванда ҳаракат кунем ки соҳиби ақаллан як хона манзил шавад. ҳоло ки вай биноҳо кибитка буданд, вай дар як ҷо 2 оила 3 оила зиндагӣ мекардан, аз ба ҳар ҷо омада квартира буданд. ҳамаи мо аз байн рафт ва аксарияте ки онҳо дар доираи меъёро дар доираи қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии Торкистон ки ҳуҷҷатҳошон ҳуҷҷатҳои тасдиқкунанда доштанд соҳибмулк буданд, ҳамаи онҳо бо сохтмон ё ки маблағ таъмин карда шуданд. ягон касаман надидам ки ҳамунҷо норозӣ бошад. майдони зеборо сохтем, як майдонҳои ифтихории ҷумҳурии Тоҷикистон шудааст, магар ин хуб нест? че маълум ки бинои пасошонаи дар назар дорад. ҳамин минтақаам оянда мехоҳем намехоҳем, минтақаи Душанбе ҳудудаш калон нест. мехоҳем намехоҳем, оянда мо бояд биноҳои замонавӣ созем. бигзор мардуми мо дар шароити хуби иҷтимоӣ аз нуқтаи назари ҳамин шароити хуби зиндагӣ таъмин бошад. барои ҳамин дастур супоришҳои пешвои муаззами миллат аст ки ҳатман биноҳои наве ки тарезӣ мешавад бо тарезии 2 та ҳамомхона, 2 та ҳоҷатхона ҳамин ба инобат гирифта шавад. чунки аксарияти оилаҳои мо серфарзанданд, духтар доранд, писар доранд, меҳмон дорем. мо мардум меҳмондӯстор ҳастем. хонаҳои мо хоҳем нахоҳем меҳмон меояд. албатта бояд барои яке барои мардон бошад, дигаре барои занон бошад. чаро не? барои ҳамин дастурам ҳаст ки лоиҳаҳо бо инобаи ҳамин талабот тарезӣ шаванд ва аз раёсати экспертиза ҳатман бо ҳамин талабот гузаранд. ҷиҳати театри Лоҳрӯдӣ гуфта гузаштем. як чиза дарк кунем. ман нишасти матбуотӣ қаблида ман гуфта гузаштам. имрӯз пойтахти мо пойтахти муосир аст. маркази тамаддуни фарҳангӣ волои мардуми Тоҷикистон аст. мо бояд ки рӯз аз рӯз вобаста ба шароит, вобаста ба таҳни меъморӣ ин ё он биноро мо тарезӣ кунем. вақте ки бинои театри замонавӣ бо сатҳи баланд, бо санъати баланди меъморӣ тарезӣ мешавад, албатта биноҳои кӯнаи фарсудае ки байни ошёнакишон аз тахта сохта шудааст, аз байн бурда мешавад. шумо театри Лоҳрӯдӣ ман шумо гӯед ки охиён буд, кай дар омадаед? не саволи ман ҷавоб дед. шумо кай дар омадаед? хай тез меравем, ина бо шумо мебинам. раисшон дар як ҷумла чапа мешавад. не мақсади шумо чапа мекунанд, ина тағйир. бале. ҳамин масъала дар вазои фарҳанг вақти маъшуд савол шуда буд аз ҷои журналистӣ дар ҳамин масъала гуфтам ки чойхона таҳрим мешавад вале театр ҷошта меистад. ба ҳамин хотир ман боз гуфтестам ки бо тақозои замон агар зарурат пайдо шавад, ҳамон лоиҳа аз байн бурда мешавад. роҳҳо тамом кун. бале, шумо бо сафар гуфтам шумо бинои аллакай ҳукуматро бинои нави зеборо дидед. ин тараф бинои вазорати рушди иқтисодот дидед. ин тараф бинои вазорати адлия сохта шуда истодааст дидед. фони ҳамин бино дар ҳамин чойхонаи мо ягон зеби зина дорад. аз ин хуб нест ки мо як лоиҳаи замонавӣ тарезӣ кунем, ба талаботи муосир ҷавобгӯ бошад, дар як ҷое созем бо номи чойхонаи роҳат. мо брендаша гунакунем. тамом. моҳияти бино, аҳамияти бино. вақте бинои нав сохтем, май гуна мешавад.
همون چوخونه راحت میمونن. مردم ما اونجا باید برای چی جهتی اینقدر بین مردم اولوزه و دروازه های جهتی چوخونه راحت است. در حقیقت وقتی ما دانشجو بودیم در اونجا اصلا بهترین لغمه تیار میکردن، خوراک‌های بسیار ناز لذیذ می‌بودن. من حوزه این چوخونه رو با چوخونه برابر کردن میتونم. راستش بگم از جهت لذت، از جهت خوراک‌هایی که آن دوره بود باید امروز است. من فکر می‌کنم که اگر موقعیت تاریخی یا که اگر خصوصا چون تعارف بگیم که کلمه‌هایی که دارد خیلی کلمه‌ها رو ما در چوخونه نام تنظیم کردن میتوانیم. چون صنعت معماری ما امروز با طلبات معاصر زمان معاصر جوابگو هستند. ما کاخ نوروز داریم. یکی از معجزه‌های معماری بین دولت‌های شاس اعتراف شده است. مگر این کم است؟ بینوی ما چی کمبودی دارد؟ افتخار ملی ما است که محض با همین دستور سپارش‌های پیشوای معظم ملت از دید نظر خودشان همین لایحه تعریضی شده است. چه نظامیتی خموی بود. این مسئله جامعه مقام اجرایی کنند دولت. خدمات نظارت با کجا نگم؟ باید برادر عزیز خدمات نظارت گوش کنند. در انشاءات‌های کاپیتالی نظارت میبرند. در اونجا هست سرمعمار، هست کمیته زمین‌سازی، هست مقامات اجرایی حکومت دولتی، معاونی صاحبی کاربری کنند. خدمات ساختمان رو اینه که امروز اوقات میگردن باید زیر نظارت بوده صورت. داخلی بگیم انشاءات‌های در داخل انشاءات بسازن این وظیفه جامعه مقامات اجرایی حکومت دولتی سرمعماری نمایند، کمیته زمین‌سازی، معاون صاحبی این اون مقامات اجرایی حکومت دولتی است. تشکر بسیار. حاضرین گرامی، منم می‌خوره که از شعر زیبای شما ساعت‌های طولانی محنور شوم، صحبت‌های دوستانه کنم، لیکن وقت بسیار کوتاه است. علاقه ما یک ساعت 10 minut صحبت داریم. من فکر می‌کنم که سوالای نداده‌تان رو با واسطه معاونان رئیس کمیته، ریاست‌های شهرسازی، کمیته، پژوهش لایحه‌کشی کمیته دیر خواهد میتوانیم مراجعت کرده با سوال‌های خود جواب بدیم. ما در همکاری شما هستیم. شما می‌دونید که دائما همیشه کشوده است برای شما و یکون بار نشده است که من یکون بگیم که واسطه اخبار رو قبول نکرده باشم یا که با سوال جواب نداده باشم. محترم نمایندگان واسطه اخبار ما شده که در نشست مطبوعاتی قبل اعلام داشتم تصمیم گرفته شده بود که از نتیجه جنبش نیم ساله یکمی سال 2024 و شبکه‌های تلویزیونی، روزنامه‌های، مجله‌ها و جهت همکاری و تشویق دستاوردهای ساحه ساختمان و ساحه سهم نظررس دارند با سپاسنامه و تحفه‌های خاطره کمیته قدردانی کرده می‌شود. حالا برای خواندن فرمایش رئیس کمیته معماری و ساختمان نزدیک مجموعه سخن به سردار ریاست کارهای اسماعیل زاده امید داده می‌شود. مرحبا.